امروز قسمی که شما میبینین آمدیم در یک موزیمی که مربوط طیاره های جنگی کانادا میشه. دوستان داخل آمدیم داخل کاکپیت طیاره. دوست نو یافتیم به نام دنیس برادلی. داخل هواپیمای نظامی که من فعلا نشستم، این به نام CF-100 است. در اینجا فقط یک دانه ترینر می باشه و یک دانه شاگرد، فقط جای 2 نفر داره. در اینجا این تانک را دیدیم، در اینجا بیرق افغانستان هم است که ما در این موزیم طیاره آمدیم. خوشبختانه امروز نمایشگاه موترهای سابق هم است. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم هموطنان عزیز. این جانب احمد نوید صوفی‌زاده شما را در یک ویدیوی دیگه از صوفی‌زاده میدیا خوش آمدید میگویم. امروز قسمی که شما میبینین آمدیم در یک موزیمی که مربوط طیاره های جنگی کانادا میشه که زیادیشان تقریبا در جنگ جهانی دوم استفاده شده. دیگه بخیر اینجا ما آمدیم از اینجا بر شما تصویر میگیریم، معلومات های زیاد درباره طیاره هایی که استفاده شده میتیم. دیگه تا ختم برنامه ما را همراهی کنید و لطفاً چینل را سابسکرایب کنید، ویدیو را لایک کنید و با دوستانتان به اشتراک بگذارین. دوستان گفته نمانه که این جای به نام Canadian Warplane Heritage Museum یاد میشه. دیگه تمام طیاره های جنگی را اینجا. هم داخل از این طیاره جنگی. دوستا یک تصویر از اینجا ببینین. دوستان داخل آمدیم داخل کاکپیت طیاره. این جای که هست مربوط فلایت انجینیر میشه که تقریبا به حساب انجینای طیاره، تیل طیاره، این چیزا مربوط فلایت انجینیر میشه که چک میکنه. و همونطور که پیش بریم طرف دست راست فرست آفیسر میگه در اوجا میشنه و طیاره را کنترل میکنه و اینی که هست جای خود کپتن طیاره است. پیلوت اصلی دیگه جای خود کپتن است که در اینجا میشینه. دیگه تقریبا کنترل اردویشان یکی است. وقتی که کپتن طیاره را کنترل میکنه، بعضی چیزای دیگه را فرست آفیسر چک میکنه. وقتی که فرست آفیسر کنترل میکنه، کپتن چک میکنه. دیگه تقریبا کل چیز یکی است. فقط در اینجا یک چیز دیگه اضافه است از کپتن که اینی طیاره وقتی که در زمین است از اونجا هم کنترل میکنه کپتن. دیگه تقریبا تمام چیزایش شباهت داره از کپتن و فرست آفیسر. تا تصاویر قبلی کاکپیت که شما دیدین از این طیاره بود. ناگفته نمانه که مدل این طیاره 707 یا 707 است.
دوست نو یافتیم به نام دنیس برادلی. دیگه بسیار جالب است اینجا که امروز گپ زدن شروع کنی یا شروع میکنم امروز دیگه میایم باش که چی میگه این آدم. هلو دنیس. درباره خود فعلا معلومات میده، میشه که امروز بعضی سوالای دیگه هم کنیم یا باش که گپ برادر خلاص شود. Tell us more about the museum. We realized when we were restoring our first Firefly aircraft that there was a lot of interest in historical airplanes, and there wasn't a place for people to view them or participate in their restoration. We decided to... دوستا قسم دنیس واری بسیار آدمای دیگه هم هست که منتظر است که امروزشان استاد شیم صحبت کنیم، بر ما معلومات میده. بسیار یک چیز جالب جور کرده دیگه. کسایی که وقت داره اینجا استاد میشه دیگه ازشان بعض سوالا میکنه دیگه، چیزایی که پروگرام شده است دیگه طبق از اون باز جواب میده برسن. دوستا این به نام لینک ترینر یاد میشه که در سال 1930 توسط یک شخصی به نام ادوین لینک آماده شد، خاص به خاطر ترینینگ پیلوت ها دیگه. شکل کاکپیت داخلش جور کرده. داخل هواپیمای نظامی که من فعلا نشستم این به نام CF-100 است که این در خود کانادا ساخته شده. دیزاینش در سال 1945 شده بود و شروع شده بود و در سال 1958 ساخته شد. این در جنگ جهانی دوم استفاده نشده، لیکن این وقتی که روسا میخواست که حمله کنه توسط طیاره یا مانع اونا میشد بمبارد میکرد اونا را. تقریبا 300 مایل در طرف شمال تورنتو از اونجا اینا این طیاره را آغاز میکرد و تقریبا تا 600 الی 800 مایل دورتر نمیموند که روسا به و سر اینا حمله کنند. دوستای طیاره که در پشت سر من میبینین کانادیر CT-114 تیوتر نامش است که این هم برای ترینینگ پیلوت‌های نو ساخته شده بود. در اینجا فقط یک دانه ترینر میباشه و یک دانه شاگرد، فقط جای 2 نفر داره در اینجا. دوستا یک فیلمی که از این پرودکشن دیزنی به نام پلینز بود، این طیاره در مو فیلم استفاده شده بود که فعلا ایران مورده در بین همین طیارهای دیگه در این موزیم مانده. نگفته نمانه که همین کارمندایی که در اینجا کار میکنه تقریبا زیادیشان کلان سال است، چرا که اینا همون نفرایی است که زیادیشان پیلوت یا دمی دور در بخش نظامی کار میکردن و با اون خاطر بسیار معلومات های خوب زیاد داره. زیادیشان همین معلومات هایی که ما بر شما ارائه میکنیم از اینا پرسان میکنیم، بر ما معلومات میده و بعدا ما بر شما این معلومات ها را میدیم. دوستای عزیز این تانک را دیدیم دیگه بیرق افغانستان هم است دیگه. این را برای تشویق یا یادبودی از تقریبا 40,000 نظامی کانادایی که در افغانستان رفته بود که 162 اونا در اونجا جان باخت با خاطر کوششی که اونا در افغانستان یک صلح و آرامش بیاره و مو خاطر در اونجا رفته بودن. این فقط برای یادبود یا تشویق همون مردم است. دوستای عزیز این طیاره F-86 است که مربوط کانادیر میشه یا طیاره کانادایی است که از این هم در جنگ جهانی دوم استفاده شده.
دوستای عزیز این تیاره ضد زیر دریایی است که هم در بسیار یک رول عمده داشته برای جنگ جهانی دوم. مدل این تیاره است 3BM3E. این تقریبا تا 25,000 فوت بلند میره و تا 400 کیلومتر فی ساعت اسپید این تیاره است. دوستا اگر تا فعلا چینل را سابسکرایب نکردین، همین حالا لطفا چینل را سابسکرایب کنین و این ویدیو را لایک کنین و با دوستانتان به اشتراک بگذارین. دوستای عزیز، تیارای زرد که شما اینجا میبینین خصوصا نشان آبی داره. این تیارا تقریبا زیادتر برای ترینینگ استفاده شده که پیلوت ها را ترینینگ میداد. این تیاره ها دیگه زیادی از این تیاره ها برای مخصوص ترینینگ است. که ما در این موزیم تیاره آمدیم، خوشبختانه امروز نمایشگاه موترهای سابق هم است دیگه. از اینجا هم شما یک تصویر ببینید، بسیار موترهای خوب است، جالب. دوستای عزیز، تشکر از همراهیتان تا این دم برنامه. لطفا این ویدیو رو لایک کنین، با دوستانتان به اشتراک بگذارین و کانال رو نیز سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی. خداوند یار و مددگارتان. خداحافظ.